معجزه شکرگزاری نوشته راندا برن قسمت 14 روز 25 اشاره شگفت انگیز. زندگی یک جور بازیگوشی است. ما به بازی نیاز داریم تا دوباره دنیای پیرامونمان را کشف کنیم. تمرین امروز اشاره شگفت انگیز یکی از تمرین‌های مورد علاقه من است، چرا که یک بازی است که شما با جهان انجام می دهید و بسیار جذاب است. فرض کنید که کائنات خیلی دوستانه و دلسوزانه می خواهد هر چیزی را که شما می خواهید داشته باشید. فرض کنید از آنجا که کائنات نمی تواند بلند شود و آنچه را که می خواهید به شما بدهد از قانون جذب استفاده می کند و به شما نشانه ها و علامت هایی می دهد که کمک می کند تا به آرزوهاتان برسید. کائنات می داند که شما باید احساس قدرشناسی داشته باشید تا تحقق آرزوها را برایتان میسر سازد. بنابراین نقش خود را اینگونه بازی می کند که به شما اشاره های شخصی نشان می دهد تا قدرشناس باشید. از انسانها، شرایط، رخدادهایی که در طول روز شما را احاطه می کنند به عنوان نشانه هایی برای قدرشناسی شما سود می برد. یعنی به این صورت کار می کند. اگر صدای آژیر آمبولانس را می شنوید، اشاره ای از سوی کائنات است که برای سلامتیتان قدرشناس باشید. اگر یک ماشین پلیس را می‌بینید، اشاره کائنات به شما این است که برای امنیت و آرامشتان قدرشناس باشید. اگر کسی را می‌بینید که روزنامه می‌خواند، اشاره کائنات و نشانه آن است که برای خبر خوبی که به شما می‌رسد شکرگزار باشید. اگر می‌خواهید وزن بدنتان را تغییر دهید، وقتی کسی را می‌بینید که وزن دلخواه شما را دارد، اشاره کائنات به شما آن است که برای آن وزن دلخواه مورد نظرتان قدرشناس باشید. اگر یک شریک زندگی رمانتیک می‌خواهید، وقتی یک زوج را می‌بینید که دیوانه‌وار عاشق یکدیگرند، اشاره کائنات این است که برای داشتن یک شریک زندگی مناسب و رمانتیک قدرشناس باشید. اگر می‌خواهید که یک خانواده داشته باشید، وقتی بچه و نوزادی را می‌بینید، اشاره کائنات به شما آن است که برای داشتن بچه قدرشناس باشید. وقتی از کنار بانکتان یا یک آبربانک عبور می کنید، نشانه شگفت انگیز به شما آن است که برای داشتن پول زیاد قدرشناس باشید. هنگامی که به خانه می رسید و همسایه‌تان شما را به خوردن چای یا قهوه دعوت می کند، اشاره کائنات به شما آن است که برای داشتن همسایه خوب قدرشناس باشید. اگر یکی از موارد نوشته شده در لیست آرزوهاتان را می‌بینید، مثل خانه رویاییتان، اتومبیل، موتورسیکلت، کفش، کامپیوتر، اشاره کائنات به شما آن است که برای آن آرزویتان همان لحظه قدرشناس و سپاسگزار باشید. وقتی یک روز جدید را آغاز می‌کنید و کسی می‌گوید صبح بخیر، به شما یک اشاره روشن رسیده است که برای یک صبح زیبا قدرشناس و شکرگزار باشید. اگر از کنار کسی می گذرید که به راستی خوشحال است، اشاره کائنات به شما آن است که برای شاد بودن قدرشناس باشید. اگر از فاصله دور می شنوید که کسی می گوید سپاسگزارم، در هر کجا و هر مکان اشاره اصلی به شما آن است که بگویید سپاسگزارم. راه های بی نهایت و خلاقانه و متفاوتی هست که کائنات برای اشاره کردن به شما در خلال فعالیت های روزانه تان از آن راه ها سود می برد. هیچگاه امکان ندارد که شما یک اشاره را به اشتباه دریافت کنید، زیرا هر آنچه که شما میپندارید که یک اشاره برای آن باشد درست است. کائنات از قانون جذب استفاده میکند تا به صورت کاملا روشن به شما اشاره کند. بنابراین شما همیشه دقیقاً همون نشانه‌ای را دریافت میدارید که برای قدرشناس بودن لازم است.
اشاره شگفت‌انگیز به یک بازی تبدیل شده است که من هر روز انجام می‌دهم و اکنون تمام اشاراتی را که کائنات به من می‌نمایاند به صورت خودکار دریافت می‌کنم و برای هر کدام از آنها شکرگزارم. روش‌های نوین جهان برای اشاره به من پایانی ندارد و این مسئله همیشه شگفتیم را برمی‌انگیزد و سبب می‌شود که من همیشه یک قدرشناسی صمیمانه را برای این نشانه‌ها انجام بدهم. هنگامی که دوست یا یکی از اعضای خانواده به من تلفن می‌زند، آن را نشانه‌ای برای شکرگزاری نسبت به داشتن او می‌دانم. وقتی کسی میگوید به نظر تو امروز روز قشنگی نیست، این نشانه ایست برای آنکه برای هوای خوب محل زندگیم شکرگزار باشم. اگر یک وسیله خراب میشود، نشانه آن است تا نسبت به سایر وسایلم که به خوبی کار میکنند شکرگزار باشم. وقتی یک گیاه در باغچه‌ام رشد میکند، نشانه ایست که برای داشتن گیاهان سالم شکرگزار باشم. وقتی کسی به من میگوید باید به سراغ یک دستگاه خودپرداز بروم و افرادی را میبینم که در صف خودپرداز ایستادند، این یک نشانه است که برای داشتن پول شکرگزار باشم. اگر کسی را ببینم که میشناسم و او بیمار شده باشد، نشانه ایست که برای سلامتی او و خودم شکرگزار باشم. صبح هنگام وقتی پرده ها را کنار میزنم و روز جدید را میبینم، نشانه ایست برای آن که به خاطر روز خوبی که در پیش رو دارم شکرگزاری کنم و وقتی شب هنگام پرده ها را میبندم، نشانه ایست که برای روز خوبی که داشتم قدرشناس باشم. برای آنکه امروز تمرین اشاره شگفت‌انگیز را انجام دهید، باید سعی کنید که 7 اشاره را از سوی جهان برای شکرگزار بودن در طول روز بیابید و برای هر کدام از آنها شکرگزاری کنید. برای مثال، اگر کسی را می‌بینید که وزن دلخواه شما را دارد، بگویید برای وزن مناسب و دلخواهم سپاسگزارم. شما هیچ وقت نمی توانید بیش از این قدر شناس باشید، پس می توانید این کار را بیشتر تکرار کنید و اگر علاقه‌مند باشید می توانید به تمامی نشانه های دریافتیتان در طول امروز پاسخ دهید. اگر این کار را در 24 ساعت گذشته انجام داده باشید، اکنون به شرایطی رسیده اید که نشانه های هوشیار دهنده را دریابید که از سوی جهان به شما ارائه می شود. یکی از مزایای فراوان نیروی شگفت قدرشناسی آن است که بر هوشیاری و آگاهیتان می افزاید و شما را بیدار می کند. هرچه شما بیشتر آگاه و هوشیار باشید، قدرشناستر می شوید و راحتتر می توانید رویاهایتان را جذب کنید. پس ای جهان، اشاره شگفت انگیزی به ما کن. تمرین شماره 25، اشاره شگفت انگیز. 1. موهبت های خود را بشمارید. لیستی از 10 مورد آن را تهیه کنید و بنویسید که چرا احساس می کنید که برای آنها سپاس گذارید. لیست خود را از نو بخوانید و در پایان هر مورد 3 بار واژه سپاس گذارم را بگویید و تا آنجا که می توانید برای موهبت هایی که دارید قدرشناس باشید. 2. امروز نسبت به آنچه که در اطرافتان می‌گذرد هوشیار باشید و دست کم 7 اشاره را در نظر بگیرید که برای قدرشناسی از رخدادهای امروز دریافت می‌کنید. برای مثال، اگر کسی را با وزن دلخواهتان می‌بینید، بگویید برای وزن مناسب و دلخواهم شکرگزارم. 3. پیش از آن که بخوابید، افکارتان را متمرکز کنید و واژه سپاسگزارم را برای بهترین اتفاقی که در روز برای شما رخ داده بر زبان آورید. روز 26، اشتباهات را به محبت تبدیل کنید. اشتباهات را به محبت بدل کنید. هر اشتباه محبتی است که تغییر شکل داده است. تمرین امروز این مسئله را روشن خواهد کرد، زیرا می خواهید موهبت های گفته نشده و پنهان مانده را در پس هر اشتباه
کشف کنید. یک بچه هنگامی دوچرخه سواری یا نوشتن را فرا می‌گیرد که بارها مرتکب اشتباه شده باشد و ما حتی یک ثانیه هم به آنها فکر نمی‌کنیم. زیرا می‌دانیم که بالاخره در کاری که برای انجام آن سعی و تلاش می‌کند خبره می‌شود. بنابراین چرا بزرگترها وقتی کار اشتباهی انجام می‌دهند اینقدر مسئله را بر خود سخت می‌کنند؟ همین قانون که درباره کودکان صادق است در مورد شما هم صدق می‌کند. همه ما مرتکب اشتباه می‌شویم و اگر اشتباه نکنیم هیچ چیزی را نخواهیم آموخت و یا باهوش‌تر نمی‌شویم و در کارمان هرگز به خبرگی نخواهیم رسید. ما آزادیم تا هر آنچه را که می‌خواهیم خود برگزینیم و این یعنی آنکه آزادیم تا اشتباه کنیم. ممکن است اشتباهات سبب بروز آسیب شود، ولی اگر از اشتباه‌های خود درس نگیریم، رنجی که کشیده‌ایم پوچ بوده است. در حقیقت با استفاده از قانون جذب ما اشتباهات را بارها تکرار می‌کنیم تا آنجا که از انجام آن متضرر شویم و از آن درس بگیریم. بنابراین به همین دلیل است که اشتباهها دردآورند تا از آنها بیاموزیم و دیگر آنها را مرتکب نشویم. برای درس گرفتن از یک اشتباه ابتدا باید مسئولیتش را بر عهده بگیریم و این درست همان جایی است که بسیاری از کسان از عهده آن بر نمی آیند، چرا که معمولاً همه دیگری را برای اشتباهشان سرزنش می کنند. بیایید فرض کنیم که پلیس ما را به دلیل سرعت غیر مجاز به هنگام رانندگی بازداشت و جریمه کرده است. به جای آن که خودمان را سرزنش کنیم و از این اشتباه درس بگیریم، شروع به سرزنش پلیس می‌کنیم که چرا در لابلای بوته‌ها یا پشت پیچ و خم جاده پنهان شده و یا از تجهیزات راداری استفاده می‌کند و فرصتی برای گریز به ما نداده است. ولی اشتباه از ما بوده، زیرا این ما بودیم که با سرعت رانندگی کردیم. مشکل اساسی که در سرزنش افراد دیگر برای اشتباهمان وجود دارد آن است که برای اشتباه خود به سرزنش دیگری می‌پردازیم. ولی به رغم تحمل درد و رنج ناشی از آن باز هم از اشتباه درس نمی‌گیریم. پس دوباره و چند باره همون کارها را تکرار می‌کنیم و خلاص. شما انسان هستید، پس اشتباه می‌کنید و این یکی از زیباترین مسائل و جنبه‌های انسان بودن است. ولی باید از اشتباهتان درس بگیرید. در غیر این صورت زندگیتان سرشار از اشتباه و درد و رنج‌های غیر لازم خواهد بود. چگونه از یک اشتباه درس می‌آموزید؟ با قدرشناسی. مهم نیست که یک چیز تا چه اندازه می‌تواند بد باشد. همیشه چیزهای زیادی برای شکرگزار بودن وجود دارد. وقتی شما در مشکلات به دنبال عللی برای قدرشناس بودن می گردید، مشکل را به گونه شگفت‌انگیز به محبت تبدیل می کنید. هر اشتباه، اشتباه‌های بیشتری را به همراه می آورد و محبت، محبت‌های بیشتری را در پی دارد. شما کدام را ترجیح می دهید؟ امروز به یکی از اشتباه‌هایی بیندیشید که در طول زندگیتان مرتکب شده اید. مهم نیست که اشتباه کوچکی باشد یا بزرگ، بلکه مهم این است که وقتی به آن فکر می‌کنید آزارتان می‌دهد. شاید کنترلتان را در مقابل کسی از دست داده اید و رفتاری از شما سرزده است که باعث شده بر روابط شما با آن شخص تأثیر بگذارد. شاید کورکورانه به کسی ایمان داشته اید که اکنون باعث آزار شماست. شاید یک دروغ مصلحتی گفته اید که شرایط را به شدت بدتر کرده است. شاید هنگام انجام یک خرید گزینه ارزان‌تر را انتخاب کرده باشید و این باعث زیان شما شده باشد. شاید زمانی تصمیمتان را درست می‌انگاشته اید و اکنون متوجه پیامدهای ناخوشایند آن تصمیم شده باشید. هنگام برگزیدن یک اشتباه برای تبدیل آن به محبت، به چیزهایی نگاه کنید که در ازای آنها قدرشناس باشید. برای آنکه به شما کمک شود، می توانید دو سوال از خودتان بپرسید. چه چیزی از این اشتباه آموختم؟ چه چیزهای خوبی از اشتباه نصیبم شد؟
مهمترین چیزهایی که شما می توانید بابت یک اشتباه از آنها قدرشناس باشید زمانی آشکار می شود که به درسهایی فکر کنید که از آن گرفته اید و مهم این نیست که اشتباهتان چه باشد و چه نتایجی به همراه داشته که آینده شما را تغییر داده است. به این مسئله به دقت فکر کنید که آیا می توانید 10 موهبت را بیابید و برای آنها قدرشناسی کنید. لیستتان را در دفتر و یا کامپیوترتان بنویسید. بیایید همان مثال رانندگی با سرعت زیاد را در نظر بگیرید که در اثر آن پلیس به شما ایستاده و جریمتان کرده است. 1. از پلیس به این خاطر که می‌خواهد مرا از آسیب رساندن به خودم بازدارد سپاسگزارم، چرا که همه سعی و تلاش آنها برای من است. 2. اگر با خودم صادق باشم، باید از پلیس سپاسگزاری کنم، چرا که داشتم به چیزهای دیگری فکر میکردم و تمرکزم را از رانندگی برداشته بودم. 3. از پلیس سپاسگزارم، زیرا رانندگی با سرعت زیاد، آن هم با لاستیکی که باید عوض میشد، کاری نابخردانه بود. 4. از پلیس برای هشدارش سپاسگزارم. بازداشت من توسط او باعث شد که در آینده هنگام رانندگی به سرعتم توجه داشته باشم و با دقت بیشتر رانندگی کنم. 5. از پلیس سپاسگزارم، زیرا من را از شر تفکر ناهنجارم نجات داد، چون میپنداشتم میتوانم بدون آنکه کسی به دردم برسد و بی آنکه به خودم آسیب برسانم رانندگی کنم. جدیت پلیس مرا به این حقیقت آگاه کرد که با این نوع رانندگی خودم و دیگران را با خطر درگیر می کنم. 6. از پلیس سپاسگزارم، زیرا وقتی خودم را رانندهی تصور می کنم که با حرکات خطرسازش زندگی عزیزانم را به خطر می اندازد، از پلیس توقع دارم که راننده خاطی را متوقف کند. 7. از پلیس ها به خاطر تلاششان برای تضمین سلامتی و امنیت افراد و خانواده ها در راه ها سپاسگزارم. 8. از پلیس سپاسگزارم. آنها هر روز با صحنه های دلخراشی روبرو هستند و به این خاطر قصد دارن از زندگی من و خانواده هم حفاظت کنند. 9. از پلیس سپاسگزارم به این خاطر که باعث شد تا من سالم و تندرست به خانه برسم و دوباره در جمع گرم خانواده قرار بگیرم. 10. از پلیس سپاسگزارم که از میان همه روش‌های ممکن برای بازداشتن من از رانندگی با سرعت زیاد کم ضررترینش را انتخاب کرد، یعنی متوقف ساختن من، و این می‌تواند بزرگترین محبت در زندگیم باشد. خیلی جدی از شما می خواهم که اشتباهی را انتخاب کنید که تا کنون انجام داده اید و درباره آن احساس خوشایندی ندارید و در مواقعی که وقت دارید این تمرین عالی را در مورد آن تکرار کنید. به آن بیاندیشید که می توانید از یک اشتباه موهبت‌های بسیاری را کشف کنید. چه چیز دیگری چنین سود تضمین شده ای را در خود نهفته دارد؟ تمرین شماره 26، اشتباهات را به موهبت تبدیل کنید. 1. موهبت‌های خود را بشمارید. لیستی از 10 موهبتتان تهیه کنید و بنویسید که چرا احساس می‌کنید که برای آنها سپاسگزارید. لیست خود را از نو بخوانید و در پایان هر مورد کلمه سپاسگزارم را 3 بار بگویید و تا آنجا که می‌توانید برای موهبت‌هایی که دارید قدرشناس باشید. 2. یکی از اشتباه‌های زندگیتان را برگزینید. 3. 10 موهبت را که در نتیجه این اشتباه به شما روی آورده پیدا کنید و بنویسید. 4. برای آنکه بتوانید موهبت‌ها را پیدا کنید، می‌توانید این سوال را از خود بپرسید: چه چیزی از این اشتباه آموختم و چه دستاوردهای خوبی از این اشتباه نصیب من شد؟ 5. پیش از آن که بخوابید افکارتان را متمرکز کنید و کلمه سپاسگزارم را برای بهترین اتفاقی که در روز برای شما رخ داده بر زبان آورید.
مرسی از شما همراهان عزیزم که تا پایان با من بودید. لطفاً اگر کانال رو سابسکرایب ندارید سابسکرایب کنید، ویدیوها رو برای دوستان خودتون هم ارسال کنید و ما رو بهشون معرفی کنید. و در پایان اگر پیشنهاد و یا انتقادی دارید لطفاً در قسمت کامنت ها برای من بنویسید.